مرکز مطبوعات کمیته ولایت‌های فوق‌العاده تاجیکستان روز 14 مارس سال 2024 خبر داد که طی نیم شبانه روز اخیر در جمهوری یک سنگریز و دو زمین لرزه رخ داده است. از جمله شام 13 مارس سال 2024 تقریبا ساعت 19 و 24 دقیقه در کیلومتر ششم روی لب جار مرکز نویه سنگوار و وادی رشت در شرق تاجیکستان بر اثر بارشات اخیر سنگریز به عمل آمده راه است. برای رفع عاقبت‌های این آفت طبیعی کارمندان و تکنیک خدمات روی وزارت نقلیات تاجیکستان سفربر گردیده صبح بر وقت 14 مارس سال 2024 راه تازه کرده شد و روی نقلیات توسط آن از سر گرفته شد. سنگریز و یرچ از جمله آفت‌های طبیعی سرشمار در تاجیکستان به شمار می‌روند. به حساب کمیته ولایت‌های فوق‌العاده سال 2023 در جمهوری 48 مورد سنگریز و یرچ رخ داده است. در همین حال کمیته ولایت‌های فوق‌العاده با تکیه به معلومات خدمات فیزیکی اکادمیای ملی علم‌های جمهوری درباره دو زمین لرزه در حدود تاجیکستان در فاصله تقریباً نیم شبانه روز خبر داد. بنابراین منبع زمین لرزه اول شب 13 مارس سال 2024 ساعت 20:24 دقیقه به وقت محلی رخ داده. مرکزش در 255 کیلومتری جنوب و شرق شهر دوشنبه در حدود افغانستان جایگیر شده بود. اقتدار این زمین لرزه در مرکزش 4 بال، در دوشنبه 3 بال را تشکیل داده است. کمیته ولایت‌های فوق‌العاده گفت در این آفت طبیعی کسی آسیب ندیده است. کمیته ولایت‌های فوق‌العاده تاجیکستان خبر داد که صبح 14 مارس سال 2024 ساعت 09:25 دقیقه به وقت محلی در قلمرو تاجیکستان باز یک زمین لرزه به عمل آمد. مرکز این آفت طبیعی در 270 کیلومتری شمال و شرق شهر دوشنبه و 19 کیلومتری غرب مرکز نویه لخش جایگیر شده. شدت زمین لرزه در مرکزش 4 بال و در مرکز نویه لخش 3 بال را تشکیل داده است. این آفت طبیعی نیز خوشبختانه یگان ویرانی به جا نگذاشته است. تاجیکستان در یک منطقه زلزله خیز قاره آسیا جایگیر شده. هر سال در قلمروش صدها زمین جنبی ثبت می شود.